درود دوستان عزیزم، فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی امروز ما آموزش شمع بلوط هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای آموزش امروز که شمع بلوط هست و شما درخواست کرده بودید که آموزشش رو برای شما داشته باشم، امروز میخوام اینو بهتون آموزش بدم. برای درست کردن این شمع یه چنین قالب سیلیکونی نیاز هستش که نگاه کنید خوب. این قسمت بالا و سر کلاهک بلوط هست که حدش مشخصه و یه قسمت پایین داره که اونم حدش مشخصه داخل قالب. اگه خوب نگاه کنید، فتیله که وقتی که پارافین رو ذوب کردم باید بذارم داخلش و خوب پارافین بخوره. سوزنی که حفره تقریبا بزرگی داره و برای سوزن‌های گلدوزی هست. پارافینی که میخوام استفاده کنم پارافین گیاهی هستش که ضد آلرژی و حساسیت سویا وکس ایرانی و سویا وکس خارجی. شما میتونین بچه ها از پارافین 3% هم استفاده کنید. رنگم که رنگ قهوه‌ای مایع میتونین استفاده کنین، هم میتونین از رنگ‌های مکعبی استفاده کنین. برای شروع کار ابتدا من پارافینا رو میذارم که ذوب بشه. تو این فاصله تا پارافین ذوب بشه من این فتیله رو پارافین زدم بچه ها. حالا از این سوزن ردش میکنم. نخ فتیله حواستون باشه که تعداد تارش باید زیادتر باشه چون قطرش هم میتون تقریبا زیاده. من از این فتیله های بافتی استفاده میکنم که سوختنش خیلی خوبه. فقط از این سوزن میخواد رد بشه یه ذره سخته. اینو یه مقدار رد کنین کافیه. این قالب رو خوب تمیزش کردم، خشکش کردم. حالا اینو ببینین بچه ها، نگاه کنین از قسمت وسط قالب این سوزن رو رد میکنم، از این قسمت درش میارم. اینو میذارم اینجوری بمونه چون هر دو طرف این قالب برش داده شده. یه مقداری این چسب برق رو میزنم. فقط ببینین چسب برق رو باز کنین چون چسب برق حالت کشسانی داره. بازش کنین به اندازه دور این قالبتون. بعد اینو خیلی آروم، فقط زیاد نکشین چون قالبتون بعد دفرمه میشه. ببندین دور قالبتون که یه مقدار. بعد ببینین بچه ها این لبه های قالبتون رو سعی کنین که به همدیگه مماس باشه. یعنی ببینین به این صورت مساوی، مثلا عقب جلو نباشه، به این شکل نباشه چون بعد شمعتون بد در میاد. بعد اضافه چسبم بزنین. این به خاطر این هستش که وقتی پارافین رو میریزین از داخل قالب در نیاد. اینو به این شکل میذارین تا پارافین هم ذوب بشه. بقیه مراحل کار رو بهتون بگم. بچه ها قبل از اینکه من پارافین رو بریزم داخل این قالب، این چسب رو یه بار باز میکنم بهتون نشون میدم. این قالب ببینید بچه ها، قالبای بلوط دو تیکه است. یعنی یه قسمتش کلاهک داره که تا این قسمت نگاه کنین این خط مشخصه. اینو هم میتونین از این قسمت بیرون با یه ماژیک علامت بذارین. نگاه کنین الان مثلا الان این خطشه، در نظر داشته باشین که اینجا یه علامت بذارین که فقط پارافین رو باید تا همین اندازه بریزین برای کلاهکش. یا اینکه اگه میتونین در نظر داشته باشین چشمی میتونین ببینین پارافین رو بریزین. ولی خب چون تازه میخواین شروع کنین درست کردن، این علامت بذارین اینجا خیلی بهتره. نگاه کنین اندازش رو بگیرین، علامت بذارین، بعد دارین میریزین این علامت رو نگاه کنین، از این بیشتر نریزید برای کلاه داخل بلوط. خب حالا من این چسب رو دوباره میبندم. این پارافین که ذوب شد میریزم داخل لیوان کاغذی. برای قسمت سر کلاهک بلوط هست هم میتونید از این رنگ استفاده کنید. قسمت کلاه بلوط باید یه مقدار کم رنگ تر باشه، پس من یک مقدار کمی از این رنگ رو میریزم داخلش. من رنگ مکعبی الان ریختم، هم میزنم. رنگ رو میتونید بچه ها کم کم بهش اضافه کنید.
اگه اون رنگ دلخواهتون در اومد دیگه بهش میتونین اضافه نکن. اینم که رنگ مایع قهوه‌ایه، نگاه کنیم ببینین. چون رنگ رو که میریزین داخل پارافین بعد از اینکه خشک میشه کم رنگ تر میشه. این برای قسمت کلاه بلوط رنگش خوبه، الان قهوه‌ای در اومده. خب حالا من اینو میریزم داخل این قالبه. نگاه میکنم از این ور. خب ببینین من الان چون دارم نگاه میکنم تا قسمت بالای کلاه این پارافینو برای کلاه ریختم، برای قسمت سرش ریختم. اینو منتظر میمونم خشک بشه. این فتیلم نگه دارنده رو اینجا بهش نصب کردم که این بمونه و اون قسمت کلاه بلوط خشک بشه، یک مقدار خودشو ببنده. بعد من قسمت پایین بلوط و پارافین رو بریزم. اون پارافینی که اضافه اومده بود برای کلاهک بلوط بود و ریختم داخل همین. و الان بچه ها ببینید این رنگ خود قسمت پایین کلاهک باید مقدار پررنگ تر باشه. من اون رنگ مکعبی که اضافه اومده ریختم داخلش، یه مقدار دیگه رنگ قهوه‌ای مایع میریزم که پررنگ تر در بیاد. رنگ‌های مکعبی خیلی خوش رنگ هستن، یعنی اونا بخوام با این رنگ مایع قاطی بشن رنگ قهوه‌ای خوبی در میاد. خوب هم میزنم. به اینم 10 دقیقه زمان بدید که این قسمت بالای کلاهک و قسمت همون کلاهک سر بلوط خشک بشه، یه مقدار خودشو ببنده. حالا بعد اینو میخوام بریزم، نگه دارنده رو بر میدارم، هم میزنم اینو. حالا اون فضایی که خالی بود و آهسته داخلش میریزم. چند تا هوا میزنم زمین که اون حالت هواگیری داشته باشه. و بعد با نگه دارنده این قسمت فتیله رو میذارم که فیکس بشه. منتظر میمونم تا کاملا خشک بشه و برنده. بهش فرصت و زمان مناسب بدین که خودشو بگیره. خب بچه ها بعد از 1 ساعت اینو من دیدم که دیگه خشک شده. اضافه فتیله رو میزنم و بعد چسب رو باز میکنم. حالا اینو از داخل قالب در میارم. نگاه کنید. اینم از شمع بلوطمون که قسمت کلاهکش کم رنگ تره و قسمت خود بلوطم پر رنگ تره. دوستان عزیزم، آموزش امروز شمع بلوطم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.